سلام علیکم دوستان. در این ویدیو خواهید دید که چگونه ایمیل آدرس خود را در اینستاگرام تغییر دهیم. برای دانستن این پس لطفاً تا آخر ویدیو ما را همراهی نمایید و برای حمایت از ما کانال ما را سابسکرایب نمایید. اینستاگرام خود را باز بکنین. زمانی که اینستاگرامتان را باز کردین در قسمت پایین بالای پروفایل آیکن کلیک بکنین. بعد از آن در قسمت بالای سه خطی که دیده می شود کلیک بکنین. در قسمت بالای سیتینگز کلیک بکنین. در اینجا دوستان بالای اکاونت کلیک بکنین. در قسمت اکاونت بالای پرسونال انفورمیشن کلیک بکنین. در قسمت بالا در اینجا می توانین که ایمیل آدرس خود را تغییر دهین یا تبدیل بکنین. بالای ایمیل آدرس کلیک بکنین. ایمیل آدرس خود را در اینجا تغییر دهین. هر چی که میخواین نوشته بکنین. بعد از او که نوشته کردین دوستان بالای ای علامه تیک که در قسمت بالا دیده میشه و بالای از او کلیک بکنین. بالای اوکی کلیک بکنین. ایمیل آدرس شما تغییر کرد یا تبدیل شد. این ایمیل آدرس را ایمیل خود را باز بکنین. آن را از قسمت کانفرم بکنین یا تایید بکنین. به طور مثال من ایمیل خود را از قسمت باز میکنم. فیسبوک میخواد که اینستاگرام میخواد که ایمیلتان را تایید بکنین. در قسمت بالای ایمیلی که از طرف اینستاگرام به من آمده کلیک میکنم. حال بالای کانفرم ایمیل آدرس کلیک میکنم. ایمیل ما تایید شد دوستان. در قسمت با این طریقه شما میتوانید ایمیل آدرس خود را در اینستاگرام تغییر دهید. اگر این ویدیو خوشتان آمده باشد لطفاً کانال ما را سابسکرایب نمایید. تا ویدیوهای بعدی الله حافظتان.